سلام دوستان عزیزم، امیدوارم که حال دلتون عالی باشه. همین اول کاری برای اینکه صدام گرفته است ازتون معذرت میخوام. راستش رو بخواین امروز که داشتم یخچال رو تمیز میکردم دیدم کلی هویج دارم که اگه به دادشون نرسم از دست میرن. از اونجایی که مربا و مارمالاد هم دوست ندارم پس تصمیم گرفتم که باهاشون یه نون خوشمزه درست کنم. مطمئنم که شما هم مثل من طرفدار این نون میشین. بریم که با هم درستش کنیم. برای درست کردن این خمیر احتیاج داریم به یک لیوان آب ولرم که یک قاشق چایخوری سرصاف مخمر و یک قاشق چایخوری شکر بهش اضافه میکنیم. هم میزنیم تا مخمرمون توی آب گرم حل بشه. حالا یه دونه تخم مرغ داریم که سفیدش رو به مواد اضافه میکنیم و زرده رو کنار میذاریم. حالا 3 لیوان آرد داریم که به همراه نصف قاشق چایخوری نمک به مواد اضافه میکنیم و شروع به هم زدن میکنیم. این شکلی که وسط ظرف جمع شد حالا با دست ورز میدیم تا خمیرمون یک دست بشه. خمیرمون که به این شکل جمع شد حالا یکم آرد روی سطح کار میپاشیم و 1-2 دقیقه خمیر رو ورز میدیم. توی این مرحله آرد زیادی اضافه نکنید. نهایتاً 1-2 بار در این حد که فقط دستتون کمی آردی بشه آرد اضافه کنید و خمیر رو ورز بدید. در نهایت خمیرمون به این شکل آماده میشه. میتونید حتی با ضربه زدن هم چسبندگی نهاییش رو از بین ببرید. حالا یه خمیر نرم و لطیف داریم که به دست تمیز نمیچسبه. سطح کار روی کمی آردپاشی میکنیم و خمیرمون رو روش قرار میدیم و به تعداد دلخواه تقسیمش میکنیم. هر کدوم از قسمت ها رو چونه میکنیم و کنار میذاریم. حالا توی یه ظرف مناسب 50 گرم کره رو ذوب میکنیم. بعد از اینکه کره ذوب شد 1/3 لیوان روغن مایع بهش اضافه میکنیم و با هم ترکیبشون میکنیم. حالا این ترکیب روغن و کره رو توی یه ظرف مناسب میریزیم و خمیرهامون رو یکی یکی داخلش قرار میدیم. خمیرها رو این شکلی یه ذره باز کنید، 2 طرفش رو توی روغن بزنید و بعد بذارید توی همون روغن بمونه. حالا روی خمیرهامون رو با یه نایلون فریزر میپوشونیم و میذاریم توی همین حالت برای 15 دقیقه استراحت کنن. حالا توی یه ظرف دیگه 3-4 عدد هویج رو با رنده درشت رنده میکنیم. هویجای رنده شده رو کنار دستمون میذاریم و میریم سراغ خمیر. از همون روغن کمی روی سطح کارمون میریزیم و یه دونه از خمیرها رو روی اون روغن قرار میدیم و حالا به این شکل که توی ویدیو میبینید خیلی راحت خمیرمون رو باز میکنیم. یه دونه خمیر رو که باز کنید قلقش دستتون میاد و راحت بقیه خمیرها رو باز میکنید.
خمیر رو تا جایی که میتونید باز کنید. حالا من این شکلی هویج رو روی خمیر گذاشتم و روی هویج ها 1 قاشق چایخوری شکر و 2 قاشق چایخوری پودر نارگیل ریختم که کاملا سلیقه‌ایه و اگه دوست ندارید میتونید حذفش کنید یا با هر چیزی که دوست دارید جایگزینش کنید. حالا این شکلی خمیر رو رول میکنیم. اول که میخواید رولش کنید یه خورده سخته چون زیر و روی خمیرمون چربه، اما بعد از اون دیگه رول کردنش راحت میشه. خمیر اول رو که رول کردیم حالا دوباره از یک سمت رولش میکنیم و وسط قالبمون قرار میدیم. حالا این مراحل رو برای همه خمیرهامون انجام میدیم. اونها رو رول میکنیم و اطراف خمیر اولمون قرار میدیم تا جایی که قالبمون رو پر کنه. هر قسمت از خمیر رو که قرار میدید همین شکلی که دارین اطراف اون خمیر اول میذارید یک کوچولو هم بکشیدش. حالا که خمیرامون تموم شد و قالبمون پر شد روی قالب رو میپوشونیم و بهش استراحت میدیم تا حجمش 2 برابر بشه. من حدوداً 1 ساعت و نیم به خمیرم استراحت دادم تا به اون حجمی که میخواستم برسه. برای شما ممکنه این زمان کمتر یا بیشتر بشه چون بستگی به دمای محیطی که خمیر رو قرار میدید داره. حالا به اون زرده تخم مرغی که کنار گذاشته بودیم 1 قاشق چایخوری آب یا شیر اضافه میکنیم و نونمون رو رومال میکنیم. بعد هم اون رو در فر از قبل گرم شده 180 درجه برای حدود 30 تا 40 دقیقه قرار میدیم تا بپزه. در نهایت نونمون به همین قشنگی آماده میشه. این نون هویج یه پیشنهاد عالی برای صبحانه ها و عصرانه هاست. امیدوارم که درست کنید و در کنار خانواده و دوستان حسابی ازش لذت ببرید. بافت و طعم فوق‌العاده‌ای داره که مطمئنم طرفدارش میشید. لطفاً اگه از این آموزش لذت بردید کانال رو سابسکرایب کنید و حتما زنگوله رو فعال کنید تا اولین نفری باشید که آموزش های جدید رو دریافت میکنه. لحظاتتون خوش. خدا نگهدار.